دوستان عزیز شرکت کننده در همایش جناب دکتر حجت و مسئولانه سلام عرض میکنم دیگر اساتید بزرگ اول پوزش میخوام که به این شکل حضور پیدا کردم در این همایش میدونین تهران نیستم باز یه مدتی هنوز ملبورن هستم بنابراین نمیتونستم حضور شخصی داشته باشم پوزش میخوام که بخشی هم قابل بخشش هست برای اینکه وقتی من توافق کردم با شرکت در این نمایش تاریخش هنوز دقیق نشده بود و بجد هم خوشحالم که در خدمت شما بزرگان هستم و هم پوزش میخوام که حضورم فیزیکی نیست اصلا اگر بخوایم یک بحث بسیار پیچیده رو در زمینه ابعاد فرهنگی معماری یه مقدار ساده ما هم تعاون نظر کنیم بزرگانی هستید که توی این مسائل سالها عمر رو مصرف کردیم عجب به عنوان کسی که حاشیه این ایده است اگر اجازه بدین به نظر من معماری مسئله یا محتوای فرهنگی داره و فرهنگ در یه جامعه تجلی معماری پیدا میکنه بنابراین یه رابطه دوگانه رفت و برگشتی بین این دو هست معماری رو به عنوان یه علم فن و هنر ده هزار ساله اگر تعریف کنیم که قدیمی ترین روند ادغام کردن فن علم و هنر توی دنیاست معماری تو تمام جوامع در تمام تاریخ یک نزدیکی همراهی در همامیزی خیلی تنگاتنگی با فرهنگ محیطش داشته و به تدریج که فرهنگ تحول کرده معماری تحول کرده و به تدریج که معماری رشد کرده روی فرهنگ تأثیراتی داشته بنابراین اگر بخوام نکته اول رو از نظر خودم خدمتتون عرض کنم اینه که بین فرهنگ و معماری یه رابطه تنگاتنگ دو مکانیزم متفاوت متصل تو این تحول اگر بخوایم بعد طبقاتی یعنی معماری رو از ابعاد طبقاتیش لحظه کنار بگذاریم که وجد در طول تاریخ معماری جایگاهی داره و به طور عام‌تری صحبت بکنیم معماری امروز توی دنیا با دو مفهوم رابطه داره که این دو مفهوم روش توافق نیست و خود این دو مفهوم در حال تحول هستند معماری ارزیابی میشه از طریق جذابیتش چگونه یک اثر معماری امروز دارای جذابیته من جذابیت رو اترکتیونس تعبیر میکنم و دوم معماری تا چه حد باعث رفاه جذابیت عامل اول با تجمل کاملا متفاوته جذابیت یک بعد زیباشناسی دارای ابعاد اخلاقیه ابعاد اخلاقیش هم فراتاریخی نیست در مقطع در زمان در مکان مشخص معنی پیدا میکنه یک اثر معماری دارای جذابیت امروز توی دنیا باید ابعاد دقیق و روشن همخوانی با زیست محیط و معیارهای زیست محیطی رو در خودش داشته باشه و این آگاهانه نه اجباری برای این جذابیت یه پدیده‌ای شده که به مراتب قنای فکری بیشتری پیدا کرد قنای فکری بیشتری پیدا کرده و این قنای فکری بیشتری که پیدا کرده همزمان
منجر به اختلاف نظر راجع به جایگاه جذابیت یا تعابیر متفاوت راجع به محتوای جذابیت شده. اگر یک بُعد اساسی جذابیت رو در رابطه با زیست محیط خدمتتون عرض کردم، یه بُعد دیگه جذابیت آگاهی به شرایط اجتماعیه. چگونه در یک جامعه مشخص، عرض کردم مقطع زمان مکان، مقطع زمان مکان مشخصی یه اثر بروز میکنه، یه اثر سامان داده میشه، خلق میشه. اگر بخوام مثال این مورد آخر براتون بگم، مطلع هستید که یه جریان وسیعی در کشورهای سرمایه‌داری پیشرفته توی قرن بیستم اتفاق افتاد و اون مسئله سابرب، بومه، به معنای یک تجمع اقامتگاه، تجمعات اقامتگاهی که در خیلی از موارد مشروعیتشون، حقانیتشون روی رابطهشون با طبیعت بود و خیلی بیشتر از موارد ابعاد مسکن، خانه میشد. یه روندهای پیچیده‌ای باعث شد که این پخش شدن شهر به تدریج به جمع شدن شهر تبدیل بشه و این دو تا اقدام رو سامان داد. یکی اونجا که میگن جنتریفیکیشن، یعنی محلاتی که مردمی بودن، در خیلی از موارد محلاتی که کارگری بودن، این هومه رفته های طبقه متوسط مرفه در روند بازگشتشون به خود بستر شهری اقدام به خرید این واحدهای مسکونی محلات مردمی و زیباسازی این کردن. این اون روندیه که جنتریفیکیشن بهش میگن، محله‌های مردمی تبدیل به در درون شهر تبدیل به محله‌های طبقه متوسط مرفه شد. و یک طرف آگاهی معماری معاصر به محیط زیست، یک طرف دیگه تحولات اجتماعی، اقتصادی، حتی ایمنی منجر به روندهایی در حرکت جمعیت میشه که این حرکت‌های جمعیت تأثیر داره روی اینکه تمرکزهای معماری روی چی، رو کجا باشه. پس جذابیت معماری امروز یک جذابیت هوشیارانه است، از یه طرف به فناوری ها، امکانات، صنایع ساختمان و هنر، و اینکه این مجموعه مسئلش جذابیت، تجمل نیست. تجمل مشتریشو داره، بنابراین همواره داشته و خواهد داشت. منطقه اونچه که مسئله معماری جذابیته، چگونه جذابیت آفریدن یک مشغله فکری اساسی هست که توی این روند جذابیت آفریدن هست که خلاقیت معمار بروز میکنه. در اون حدی که نسل به نسل، معمار به معمار، اون مقدار کوچکی که نوآوری میشه، چون یک سوالی که در این رشته مطرح هست این که یک اثر معماری نسبت به دیگر از آثار معماری چه ویژگی معماری داره، بنابراین پشت این سوال چه ویژگی معماری داره این نکته است که چه نوآوری معماری درش اتفاق افتاده. پس مسئله جذابیت معماری یه آگاهی هست به این عناصر جدید، عرض کردم خدمتتون، زیست محیط، شرایط اجتماعی و
فن آوری و خود معماری در علم و هنرش. در جامعه ما که جامعه با تحولات با شتاب بالاست، چند مسئله فرصت ضروری راجع به بحث این که جذابیت در معماری 1393 چی میتونه باشه رو محدود کرده. مسئله اولی که این محدودیت رو ایجاد کرده، قدرت صنعت ساختمانی ایران هست که به قولی کشوری تحت ساختمانه. همه جا، هر محله‌ای، هر نقطه‌ای از این شهرهای ما و در سراسر کشور بناها در حال ساختمانند. خیلی وقتا تخریب و ساختمان هستند. این شتاب بالای تحولات کالبدسازی که هم بخشش مربوط به شهرسازی مونه هم بخشش راجع به معماریمون هست، فرصت‌های ذهنی کامل برای بحث راجع به جذابیت امروز یعنی چی به ما نمیده. این نیست که اجباراً تک تک معماران ما راجع به این جذابیت فکر نمی کنن، کنش نمی کنن. اون چی که اساسی هست این که بحث اجتماعی بین همحرفه ها، نزدیک حرفه ها و بین اونها دیگر و دیگر حرفه ها و بین مجموعه این حرفه ها و جامعه، بحث راجع به جذابیت به عنوان یک بحث باز، یه بحث نظری که درش اختلاف نظر میتونه مفید باشه، کم داره. پس در اینجا مسئله رابطه فرهنگ و معماری یک جایگاه ویژه داره برای یه تولید شناخت پیرامون مسائل روز، که پیشنهاد من توی این مسائل روز یه بعد اساسیش مسئله جذابیته. یه تولید شناخت میخواییم، تولید شناختی که بین همحرفه ها، فراحرفه‌ای و حرفه ها و جامعه تغذیه متقابل انجام بگیره و رشد اتفاق بیفته. اگر چنین اتفاقی بیفته، اگر ما درایت های غنی‌تر و متفاوت مختلفی از جذابیت داشته باشیم، معماری ما هوشیارانه تر گام هایی که میخواد برداره یا برمیداره رو برخواهد داشت. و یه پرانتز باز کنم براتون، این مسئله جذابیت بین معمار، کارفرما فقط اتفاق نمیفته. جذابیت که معماری عهده‌دار میشه یک اثر اساسی توی جذابیت شهر یا فقدان جذابیت شهر داره. میدونین که شهرهایی که جذاب شناخته میشن یه منبع درآمد کلانی به خاطر جذابیتشون دارن. فقط جهانگردی، گردشگری نیست که مخاطب خودش رو شهرهای جذاب معاصر میذاره. فقط اولویت قائل شدن برای زندگی کردن تو چنین شهرهایی نیست که شهروندان هزینه های بالایی رو عهده‌دار میشن برای که توش یک فضای کالبدی زیست محیطی جذاب زندگی کنن. ما یه صنعت، یه بخشی از اقتصاد دنیا امروز اقتصاد کنفرانس هاست. کنفرانس های بین المللی دنیا یک نقل و مکان صدها، گهگاه هزاران نفر رو شامل میشه و شهرهای تو دنیا هستن که سالن های کنفرانس بین المللی متعدد دارن که جذابن و کاربرد دارن.
و اینها یه منبع درآمدی درآمد کلان برای شهر هستند، برای رشته‌های مختلف اقتصادی شهر هستند. بنابراین جذابیت یه ماجرای چند بعدی اساسیه که معماری به نظر من امروز باهاش میتونه تو جامعه اون درگیر باشه. این نکته اولی بود که میخواستم امروز توی صحبت ها خدمتتون عرض کنم. نکته دومی که فکر کردم برای بحث امروز خدمتتون باشم، یه بعد دیگه یه معماری هست که این هم تحت تأثیر تحولات فرهنگی، تحولات اجتماعی متحول شده و متحول میشه و متقابلا اون تحولات فرهنگی و اجتماعی رو سازه. بعد دومی که به نظر من تو بحث معماری امروز تو دنیا اساسی مهم هست، مسئله رفاهه. تا چقدر معمار آگاه به تن، به ذهن، به شرایط زیست کسانی که قراره توی کالبدی که او داره شکل میده زندگی کنه، چقدر برای چنین تنها، چنین ذهنا، چنین ذوقهایی داره بنا رو میسازه، یا در یه ذهنیت از پیش شکل گرفته خودش، علمش و غیره. این دو نتیجه کاملا متفاوت در جایگاه معمار و جایگاه بنایی که معمار طراحی میکنه توی فرهنگ رفاه جامعه داره. ببینید، ما میدونیم جوامع پیچیده ترن و این پیچیدگی ها برای انسان ها استرس آفرینن، استراب آفرینن، پیچیدگی هایی هستن که همیشه اوریان نیستن، زیر پوست شهره، در ابعاد مختلف زندگی شهروند تأثیر میذارن و یه جایی هست که شهروند یه ایمنی از این پیچیدگی ها، از این فشارها لازم داره و اون در کالبد طراحی شده برای کار، کالبد طراحی شده برای درس، کالبد طراحی شده برای زندگیه. تا چه حد کالبدهای ما آگاهانه برای رفاه کسانی که از این کالمن، از این کالبد بهره میبرن و باهاش در رابطه هستن طراحی میشه. همه شما تو محیط دانشگاهی بودید، هستید، سر و کار دارید. من پیشنهاد میکنم یک بار کلاس های ما رو، نیمکت های ما رو، صندلی ما رو توی کلاس های دانشگاهیمون، توی بنای دانشگاهیمون از نقطه نظر رفاه دانشجو، رفاه استاد در نظر بگیرید. این ربطی به شرایط اقتصادی ما نداره. ما شرایط اقتصادیمون از ظرفیت ها عجب چندان فاجعه آمیز نیست که یه فضا رو به مثابه فضای یادگیری، یک فضای مطلوب سازماندهی نکنیم. یک فضا رو به مثابه یک کلاس، یک مؤسسه به صورت مطلوب درک نکنیم، سازماندهی نکنیم. مطلوب اینجا رفاه، رفاه مصرف کننده است، رفاه حاضرین تو این فضا است. مسئله رفاه شاید یکی دیگه از ابعادیه که با تحولات فرهنگی اجتماعی یه مفهوم متحوله. یه دانشجو به طور متوسط توی دنیا 3 ساعت و 40 دقیقه در روز توی کلاساش، 3 ساعت و 40 دقیقه توی فضا خیلی وقته. اگر این فضا فضایی باشه که دارای بودی که خدمت رو عرض کردم جذابیت باشه و دارای رفاه، کسانی که در این فضا به طور
نیمه وقت پاره وقت زیست میکنن به علت کیفیت رفاهی که ازش بهره مندن از محتوایی که تو این فضا بهشون ارائه داده میشه بهتر استفاده خواهند کرد. رفاه فقط در ابعاد سخت افزاری مطرح نیست. رفاه برای چشم، با اجازتون من در همین رابطه این فضا رو برای ضبط این بحث براتون انتخاب کردم، در رابطه با حس، در رابطه با آگاهی به اینه که ما حق داریم در 1393 از امکانات رفاهی سمعی، بصری، فیزیکی بهره مند باشیم. حق داریم و امکان داریم. آفریدن رفاه در خانه، آفریدن رفاه در محل کار، آفریدن رفاه در محل درس یه مسئله اساسی معماری امروزه. میدونید خیلیاتون یه دانشجوی معماری روستایی از بورکینافاسو که در دانشکده معماری دانشگاه آزاد برلین کارشناسی ارشد معماریشون میخوند، برگشت توی روستاش و یه دینی رو به عنوان فرزند روستا و پدرش کت خدای روستاست خواست برای روستاش ادا کنه. این مرد 31 ساله دینی، ادای دین خودش رو از طریق ساختن یک دبستان سامان داد. این دبستان که میدونین یه جایزه معماری مهمی هم برد، این دبستان با خشت ساخته شده. کیفیت نور، کیفیت باد که برای فضای بچه‌های دبستانی این معمار این روستا که در برلند درسش خونده بود سامان داد و کیفیت طراحی هم خود بنا هم میز و نیمکت و اجزایی که توی مدرسه قابل استفاده هم. آگاه به رفاه کودکان سامان یافت. من توضیح بدم، این بنا فاقد زاویه 90 درجه است. همه زوایای پله ها رو گرد کرده، زوایای در رو گرد کرده، زوایای میز و نیمکت رو گرد کرده، همه زوایا رو بنا خشته. اهالی روستا خشتاشو زدن، طرحش ایشون داد، یه بنا رو بهش یاد داد و این مدرسه خشتی که از خیلی از مدارس کشورهای پیشرفته صنعتی جلوتره و به این علت جایزه معماری گرفت، نوعی که به ساده ترین شکل برای یه روستایی که برقش تضمین شده نیست با بازی کردن با پنجره ها و بهره گیری از نور یا تصفیه نور، بهره گیری از باد، فضای این کودکان رو مرفه کرده. ببینید این کار معماره، در اون بستر، در اون شرایط رفاه کودکان، رفاه در مدرسه مد نظرش. این تعریف ملموس فرهنگی رفاه. اگر این معمار جوان شناختی رو جذب نکرده بود که رابطه کالبد با بهره‌ور اون باید طوری باشه که به بهره‌ور آسیب نرسونه، اگر این بهره‌ور انسان‌های هایپر اکتیفی مثل کودکان هست، باید شرایطی باشه که اگر کودک خورد زمین امکان آسیب دیدنش پایین بره. در رفت آمدش تو کلاس این زوایای 90 درجه بهش آسیب نرسونه. اون کیفیت شناخت راجع به رفاه
در بستر روستایی در بورکینافاسو ترجمان پیدا کرد. ما امروز واحد بنای کالبد شش واحدی معماری امروز اینها رو طراحی نمی‌کنه که برای این بنا امکان کسی که با صندلی چرخدار بخواد وارد این ساختمون بشه در نظر گرفته نشده باشه. بناهای شش واحدی که کسی که مشکل راه رفتن داره با عصا را میره پله رو راحت نمیتونه بره بالا در نظر گرفته نشده باشه. رفاهی که یه درایت بومی محلی مشخص راجع به نور، راجع به گرما، راجع به باد، راجع به رطوبت منجر به استفاده کردن از طرح‌ها و متریال و فناوری باشه که برای مصرف کننده رفاه بیاره. این دو بحث رفاه و جذابیت به نظر من جفتش نیازمند تبادل نظر و تولید فکر، تولید شناخت و اجباراً از طریق پروژه‌های بزرگ پژوهشی این بحث روشن نمیشه. میگم یه بحث اجتماعی. روزنامه‌های جدی دنیا هفته یه روز یک تا دو صفحه راجع به معماری دارن. حتی روزنامه‌هایی که موضوعشون عام نیست، خیلی خاصه. مثلا تخصص روزنامه، روزنامه مالی، اصلا عنوانش روزنامه مالی هست. هفته ای دو صفحه روزنامه راجع به بحث معماریه. من فکر می‌کنم در این سطح تبادل نظر، تولید شناختی که داریم رو باید منتقل کرد و از انتقالش بهره برد و بهره رسوند. ما نیازمند این هستیم که قنای فرهنگی بحثامون راجع به معماری رو در سطح اجتماعی روش بدیم. حرفه‌مندانمون با مردم و بین خودشون آنچنان صحبت کنن که یه جامعه که به عجب بالای 20 میلیون دانشجو و تحصیل کرده دانشگاهی داره بتونن از این بحثا تغذیه بکنن. این نکاتی بود که برای ارائه خدمتون آماده کرده بودم. فکر کنم حول دو محور رفاه و جذابیت میشه بحث معماری امروز ایران رو در بستر تنوع جغرافیایی، تنوع اقتصادی، تنوع فرهنگی که داریم قناع بخشید و رشدش داد. سپاسگزارم از توجهتون. امیدوارم این همایش زحمتی که ساماندهندگانمون، سازماندهندگانمون کشیدن، دستاوردهایی که میخواید بیاره. خدمت اساتید، بزرگان باز هم سلام عرض میکنم و با عزتون رفع زحمت میکنم. خدا نگهدارتون و به امید دیدار به خیلی زودی.